پس از گوردیان، بازماندگان سپاه روم فردی به نام فیلیپ را به امپراتوری برگزیدند. فیلیپ برای نجات جان سربازانش راهی جز صلح نداشت. او ناچار شد به نزد شاپور بیاید و درخواست سازش کند. بر پایه کتیبه شاپور، فیلیپ مبلغی سنگین حدود 500,000 دینار پرداخت کرد و پذیرفت که روم خراجگزار ایران شود. مورخان رومی این پیمان را یکی از ننگین‌ترین صلح‌های تاریخ روم می‌دانند. نه تنها شکست نظامی، بلکه ضربه‌ای جدی به اعتبار و هیبت امپراتوری. مرگ گوردیان و صلح فیلیپ روم را وارد دوره‌ای از آشفتگی‌های سیاسی و داخلی کرد. شاپور از این وضعیت به خوبی بهره برد. در سالهایی که روم گرفتار بحران‌های درونی بود، او فرصت یافت تا نگاه خود را به شرق معطوف کند. هدف شاپور بازگرداندن ایران شهر به مرزهای تاریخیش بود. او می‌خواست دولت‌های همسایه برتری سیاسی و نظامی ایران را بپذیرند. در شمال شرق، سپاه ایران تا فرارودان پیش رفت. مناطق گسترده‌ای در قلمرو امروزی آسیای مرکزی زیر نفوذ و کنترل ایران درآمد. برای تثبیت این قدرت، شاپور چندین شهر بنیان نهاد. مهمترین آنها نوشاپور بود، شهری که بعدها به نام نیشابور شناخته شد. شهرهایی چون مرو نیز بازسازی شدند تا به دژهایی مستحکم در برابر یورش کوچ‌نشینان بدل شوند. اما آرامش در غرب کوتاه بود. ارمنستان بار دیگر به کانون تنش میان ایران و روم تبدیل شد. از دوره اشکانیان، ارمنستان همواره منطقه‌ای حساس در روابط دو قدرت بود. در سده نخست میلادی، توافقی میان ایران و روم برقرار شده بود که بر اساس آن شاخه‌ای از خاندان اشکانی در ارمنستان حکومت کند. این وضعیت تا زمان شاپور ادامه داشت، اما شاپور خواهان فرمانروایی مستقیم بر این سرزمین بود. در سال 252 میلادی، خسرو، پادشاه ارمنستان، در جریان شورش داخلی کشته شد. پس از این رویداد، بزرگان ارمنستان خود را فرمانبردار شاپور اعلام کردند. ارمنستان استقلال داخلی خود را از دست داد و هرمزد اردشیر، پسر شاپور، به فرمانروایی آن گماشته شد. با این حال، گروهی از اشکانیان ناراضی، تیرداد، پسر خسرو را پنهانی به روم فرستادند تا از امپراتوران روم یاری بخواهند. این اقدام خشم شاپور را برانگیخت. او در کتیبه خود نوشت: قیصر بار دیگر به دروغ گرایید و در ارمنستان کردار نادرست کرد. در سال 253 میلادی سپاه ایران از رود فرات گذشت و به دژهای رومی در سوریه یورش برد. رومیان برای مقابله لشکری حدود 60,000 نفره در شهر باربالیسوس گرد آوردند. اما این لشکر نیز تاب رویارویی با سپاه شاپور را نداشت. در نبرد باربالیسوس ارتش روم به طور کامل در هم شکست. شکستی که وضعیت رومیان در شرق را فاجعه بار کرد. در 3 سال بعد ایرانیان 10 شهر و دژ رومی را در سوریه و آناتولی تصرف کردند. مهمترین آنها شهر انطاکیه بود، شهری که روزگاری سلوکیان از آن بر ایران فرمان می‌راندند، این بار به دست سپاه ایران افتاد. با فتح انطاکیه، قلمرو ایران برای نخستین بار پس از دوره هخامنشی به کرانه‌های دریای مدیترانه رسید. شاپور یکم در اوج قدرت ایستاده بود. پادشاهی که نه تنها روم را به زانو درآورد، بلکه مرزهای ایران شهر را در شرق و غرب گسترش داد.